بدون اخطار شلیک می‌کردن. هر سری هم هولوش 450 نفر رو تو اتاق گاز می‌کشتن. اینجا میلیون‌ها کفشه که قبل از اینکه زندانی رو بکشن کفشا رو در آوردن. مثلا کسایی که تو انفرادی بودن و بازجوییشون کردن می‌بردن اینجا تیربارون می‌کردن. بدون اخطار شلیک می‌کردن. یعنی بدون اخطار می‌زدن. این ریلی که اینجا پشت سر من دارید میبینید ریلیه که یهودی‌ها و زندانیای نازی رو مستقیم می‌برده به دل مرگ. پشت سر من بزرگترین اردوگاه کار اجباری نازی هاست که بیش از 1 میلیون نفر توی چند سال توی این اردوگاه جون خودشون از دست دادن، توی اتاق گاز مردن و تا استخونم آتیش گرفتن و تبدیل به خاکستر شدن. اینجا آشویتس بزرگترین اردوگاه کار نازی ها و امروز قراره که همه این اردوگاه رو به شما نشون بدم. البته قبل از اینکه ما بتونیم وارد این اردوگاه اجباری کار نازی‌ها بشیم، ما بعد تو این صفی که پشت سر من می‌بینید و صفی که از اینجا شروع میشه ادامه داره میرسه به اون گوشه و از اون گوشم ادامه داره تا پشت این ساختمون و تقریبا از پشت ساختمون هم یه 20 تا 30 متر ادامه داره. بعد اینجا منتظر بمونیم تا تازه بتونیم بلیط تهیه کنیم و وارد این پناهگاه اجباری کار نازی‌ها بشیم. ما دیروز هم هولوش 2 تا 3 ساعت اینجا بودیم که متاسفانه بلیط دیگه گیرمون نیومد، همه بلیط‌ها فروخته شد. ولی امروز از ساعت 6 صبح اومدیم اینجا و توی صف منتظریم تا بالاخره بتونیم یه دونه بلیط بگیریم. بچه‌ها مبینا همچنان توی صف نوبت گرفته که ما بتونیم بریم داخل. البته قبل از شروع ویدیو بعد بهتون بگم که ما اینجا 2 تا زندان آشویتس داریم. آشویتس 1 که اول ویدیو بهتون نشون میدیم و آشویتس 2. آشویتس 1 قبلا یه پایگاه ارتش بوده که سربازای اس اس یا نازی وقتی که اونجا رو تصرف میکنن به عنوان کمپ کار اجباری ازش استفاده میکنن و فقط زندانیای جنگی تو این زندان یا کمپ اجباری بودن و بعد این زندانیای جنگی رو برمی‌دارن و 3 کیلومتر پایین‌تر به این سمت میرن یه زندان دیگه میزنن به اسم آشویتس 2 که آشویتس بیرکنو هم بهش میگن و اونجا یه زندان خیلی بزرگتر تأسیس میکنن و دیگه یهودیا و زندانیای جدید رو مستقیم با قطار میفرستن به اون زندان جدید. و ما الان توی آشویتس 1 هستیم. قراره که توی قسمت اول ویدیو آشویتس 1 رو بهتون نشون بدم و اینم بهتون بگم که بچه‌ها اینجا خیلی بزرگه. یعنی بچه‌ها ما از ساعت 6 صبح زدیم بیرون و مطمئنم که تا ساعت 4 5 عصر هم کارمون طول میکشه چون که اینجا خیلی بزرگه و همه رو بعد ببینیم. و امروز من راحت ترین کفشایی که داشتم من پام کردم و آماده اینم که بریم داخل این زندان رو ببینیم. خب بچه‌ها بالاخره ما وارد شدیم. تقریبا 3 ساعت از آخرین سکانس گذشت. بچه‌ها اینجا اینجوریه که هر ملیتی رو توی تایم مشخص میبرن. مثلا من الان به زبان آلمانی انتخاب کردم تور داخلو و تا ساعت 12 بعد منتظر میموندم. خیلی جالبه. اصلا هیچ کس اجازه نداره که تنهایی بره توی این محوطه یا بره داخل این موزه برای خودش بچرخه. اصلا اینجوری نیست. حتما باید توی گروه باشه. یه نفرم باید باشه که بهتون توضیح بده و حواسش باشه. معلومه که اینجا خیلی اتفاقات دارک و بدی اتفاق افتاده که هیچ کس اینجا تنهایی نمیذارن بره داخل و امنیتش هم خیلی بالاست. الان کل وسیله و بدنمون رو گشتن. دقیقاً امنیتش مثل امنیت فرودگاهه. انگار اینجا الان 2 تن شمش طلا قایم کردن. خب بچه‌ها ما الان اومدیم داخل موزه. یه دونه از این هدستان بهمون دادن. بعد یه دونه تور گاید داریم که آلمانیه و اون قراره که همه چیزا رو بهمون توضیح بده که اطلاعاتو کاملا دقیق بهتون بگیم. بازم نیم ساعت اینجا معطل شدیم ولی بالاخره داریم وارد موزه میشیم. بچه‌ها الان از توی تونل داریم رد میشیم و توی این تونل اسم کسایی که اینجا مردن یا شهید شدن رو قشنگ میتونید بشنوید و خیلی جالبه. این تو ورودیش تونلیه که دقیقاً اسم اون 1 میلیون نفری که اینجا مردن رو دونه بدون تکرار میکنن طی سالها. همچنان الان داخل اون مسیریم و هنوزم که موزه داره اسم میخونه. ببین چقدر طولانیه. الان فقط این مسیری که جلومونه اسم الان یعقوب گفت. خب بچه‌ها الان ما داریم میریم داخل یه ساختمون دقیقاً همین جلو که اونجا یه فیلم قراره برامون پخش بشه دوران زندانیا و دوران نازی. بعد از اینکه اون فیلمو دیدیم میریم واقعاً وارد اون موزه میشیم، جایی که سربازا زندگی کردن، جایی که اینجا چه میدونم زندانیا زندگی کردن و تمام این اتفاقات افتاده. ببین از همین الان یه احساس دارک بودنی بهم دست میده. بچه‌ها ساختمونا رو ببین چقدر قدیمیه. قشنگ معلومه مال همون دورانه. طویله اسب میمونه. ولی جایی که زندانیا زندگی میکردن از طویله اسب خیلی بدتر بود. حالا بعدا میبینید. اردوگاه آشویتس یکی از بزرگترین و مخوفترین اردوگاه‌های نازی‌ها بود. این اردوگاه از سال 1940 تا 1945 فعالیت می‌کرد. برخلاف بعضی از اردوگاه‌ها که بیشتر برای کار اجباری ساخته شده بودند، آشویتس بیشتر به یک مرکز کشتار جمعی تبدیل شد. در طول جنگ جهانی دوم بیش از 1 میلیون نفر، بیشترشون یهودی‌ها، در اینجا کشته شدند. نازی‌ها برای کشتار سریع و گسترده از اتاق‌های گاز
استفاده میکردن. در این اتاقهای گاز زیکلون بی پخش میشد که خیلی سریع باعث خفگی و مرگ افراد میشد. قبل از ورود به اتاق گازها به زندانی‌ها گفته میشد که قراره به حمام برن و همین خاطر مجبورشون میکردن لباسهاشون رو در بیارن. بعد بدون اینکه چیزی بفهمن در اتاقها بسته میشد و با گاز کشته میشدن. اجساد باقی مانده هم در کوره‌های مخصوص سوزانده میشد. مجموعه آشویتس بیش از 140 هکتار وسعت داشت و به یکی از نمادهای هولناک نسل کشی نازی‌ها تبدیل شد. بچه‌ها فیلمی که بهمون نشون داد خیلی واقعا تاثیرگذار بود و قشنگ تصاویر اون موقع رو آورده بودن که مثلا زندانی‌ها داشتن میومدن داخل، 80% همون لحظه اول میمردن. یعنی من الان بکنم نیم ساعت این داخل، اون زندان همین نیم ساعت هم داخل نمیتونستن بمونن، بعد چند دقیقه میمردن. یکی از دلایلی که اینجا بزرگترین پناهگاه اجباری کار بوده تو دوران نازی این بوده که از همه جای اروپا ریل قطار داشته. تمام زندانی‌ها رو خیلی راحت میتونستن بذارن توی واگن مثلا قطار حمل حیوانات و بیارن اینجا و تو این واگن‌ها بچه‌ها نه پنجره بوده نه در درست حسابی بوده، در روشون میبستن بدون پنجره بدون آب و غذا، چند روز تو اون قطار تو سرما و گرما میبردنشون اینجا. بچه‌ها توی ورودی این زندان نگاه کنید روی این تابلو نوشته که Arbeit macht frei. بعد این بزرگترین دروغ تاریخ نوشته که کار شما رو آزاد میکنه، ولی این کاملا دروغه، چون که هیچ زندانی بعد از اینکه این همه کار کرد آزاد نشد. اونایی که دیگه نمیتونستن میمردن، یعنی میکشتنشون، هیچ کی آزاد نمیکردن، ولی اینو نوشته بودن برای کسایی که جدید میان که یه ذره انرژی بگیرن و با تمام قدرت کار کنن. اینجا حتی ما 2 لایه سیم خاردار داریم که تو اون زمان همشون برق فشار قوی بهشون وصل بوده. این پشت کلا سگ و مأمور بوده، یعنی هیچ کس نمیتونست از اینجا فرار کنه، اصلا غیر ممکن بوده. یا که اینجا نوشته که هالت استاپ، بعد علامت اسکلت، یعنی صبر کن، یعنی دیگه از این نزدیکتر نباید بیای. کسی که از این نزدیکتر می اومده، مثلا اون وسط پر از مأمور بود، اون پشتم پر از مأمور، بدون اخطار شلیک میکردن، یعنی بدون اخطار تق میزدن، یارو میافتاد میمرد، بقیه زندانی می اومدن جنازه‌شو میبردن و میسوزوندن. بعد اینجا قبلا پایگاه ارتش اسلوونیا بود اگه اشتباه نکنم. بعد نازی‌ها که اینجا رو میان تصاحب میکنن، حتی خونه‌های اطراف اینجا برای خودشون برمی‌دارن، فرمانده با خانواده‌شون مثلا میرن تو اون خونه‌ها. اینجا محلهایی بوده که مثلا کاراشون انجام میدادن، زندانی‌ها کار میکردن، اقامت داشتن و اینا. و اینم جعبه‌های گاز سیکلون بی. این جعبه‌ها رو می‌انداختن توی اتاق گاز، بعد هر جعبه‌اش برای مثلا یه اتاق گاز کافی بوده که تمام اون کسایی که اون داخل بودن بمیرن. هر سری هم هولوش 450 نفر تو اتاق گاز می‌کشتن. اینجا عینک زندانی‌ها رو می‌بینید و اگه دقت کنید هر عینک برابر با یه نفر بوده که مرده. البته فقط به عینک ختم نمیشه، اینم اعضای مصنوعی زندانیاست که قبل از اینکه بزننشون همه رو جدا کردن از بدنشون. اینجا میلیون ها کفشه که قبل از اینکه زندانی‌ها رو بکشن کفشا رو در آوردن و اینا دیگه از اون زمان باقی مونده. اینا کیفای زندانیاست. وقتی که میرسیدن اینجا سربازا کیفا رو ازشون میگرفتن و بهشون میگفتن که بعد که رسیدید به پناهگاهتون، بعد که رسیدید به محل خوابتون، همین کیفا رو بهتون برمیگردونیم. ولی خب هیچ کدوم از این وسیله بهشون بر نمیگشته و 80% هم میمردن، یعنی سریع میکشتنشون. از اون 20% هم تا لحظه مرگ ازشون کار میکشیدن. رو همه این چمدونام اسم قربانی‌ها هست. حتی بعضی با سبد اومده بودن. هانا غاینا، این آلمانی بوده. و اینجا توالتشون بوده که دست جمعی میرفتن توالت. بعد شانس آوردن سیفور داشتن، خیلی از توالت‌ها حتی سیفور هم نداشتن. یه زندانی دیگه میومد همه رو جمع میکرد. مثلا این زندانی رو 13/10/1942 آوردن، 2 ماه بعدش مرده. 2 ماه خیلی زیاد بوده برای مثلا این زندانی. بچه ها رسیدیم به قسمت انفرادی این زندان. اینجا مخصوص کسایی بوده که میخواستن فرار کنن، گوش نمیدادن، چیزی دزدیده بودن یا کارای اینجوری کرده بودن، قبل از مرگ میبردنشون اینجا. اینجا جلسه دادگاهشون برگزار میشد. اینجا هنوز عکس هیتلر رو دیواره. زندانی‌ها رو تو انفرادی که میذاشتن، اینا مطمئن بودن که بعدش یا تیربارون میشن یا میرن تو حیاط به صلیب میزننشون و میمیرن. یعنی نمیدونم چی بگم.
بچه الان از این ساختمونا اومدیم بیرون. بعد یه چیزی که واقعا خیلی خیلی بده اینه که اینجا دقیقاً میدون تیرباره. یعنی جاییه که مثلا کسایی که تو انفرادی بودن و بازجوییشون کردن میوردن اینجا تیربارون میکردن و این بهترین مجازاتشون بوده. یعنی بهترین روش مرگشون تیربارون بوده. روش مرگ دیگه این چوبایی که میبینید از طریق این چوبا بوده. میومدن از پشت دستشون رو با سیم خاردار سفت میبستن، دستشون رو از پشت آویزون میکردن به این قلابی که این بالاست، جوری که دیگه پاشون به زمین نرسه و کم کم بمیرن. اگر از انبار گاز و مجازات دیگه جون سالم تازه به در میبردن، آخرش اینجوری میمردن. بچه اینجا محل کشته شدن فرماندهیه که کمک میکرد بعضی از زندانی‌ها از اینجا فرار کنن و اطلاعات داخل این زندان رو به بیرون میبرد. همینجا دقیقاً اعدامش کردن. الان جلوی ما یه دونه انبار گازه که همون زیرزمین گاز قدیما اینجا به عنوان محل نگهداری جنازه استفاده میشده، ولی بعد میبینن که راهروش خیلی تنگ، جنازه ها رو بخوان اینجا در روز ببرن بیرون خیلی اذیت میشن و در روز اونجا 350 تا آدمو میکشتن. بعد اومدن رو سقف اینجا لولای گاز درست کردن و به عنوان انبار گاز دیگه همینجا اومدن آدما رو میکشتن و بعد آتش هم میزدن. و این تازه انبار گاز خیلی کوچیکه، از این بزرگتر هم جلوتر هست. بچه‌ها منم مجبورم آروم حرف بزنم چون اینجا خیلی شلوغه. اینجا جاییه که می اومدن میگفتن بیاید داخل مثلا حمومتون بدیم، بیاید داخل غذا بخورید و بعد این لولای گازو به روشون باز میکردن دقیقاً این بالا و همشون میمردن. خب بچه‌ها ما اولین پناهگاه، یعنی پناهگاه که نه، من هی دارم میگم پناهگاه، اولین کمپ کار اجباری اینجا خیلی جا داره. هم کشتارگاه میشه بهش گفت، هم کمپ کار اجباری میشه بهش گفت و هم زندان. بچه‌ها ما زیاد هم نتونستیم فیلم بگیریم چون که توی گروه بودیم و نمیتونستیم جدا بشیم. یعنی واقعا امنیت اینجا از امنیت چه میدونم 20 تا فرودگاه بیشتره. یعنی من واقعا اونجا که راه میرفتم احساس میکردم مثلا الان 80 سال پیشه، منم یه زندانی ام و هر لحظه امکانش از بمیرم. و حتی بیمارستان درست حسابی هم اونجا نبوده. یعنی کسی که میومد زخمی میشده میدونستی که اوکی الان دیگه نمیتونه کار کنه، بعد میمیره. بعد یه ساختمانی هم بود که اونجا میومدن آزمایش انسانی انجام میدادن، مثلا اعضای بدن یک حیوان رو میچسبوندن به یه آدم ببینن که زنده میمونه یا نه، یا برعکس میچسبوندن به حیوان. بعد مثلا اون آدم هم حتی اگه زنده میموند زخمی میشد بازم ازش کار میکشیدن، یعنی با همون شرایط مریضش با همون شرایط زخمیش بعد عمل بعد مستقیم میرفت کار میکرد. چیزی که اینجا دیدیم اصلا انسانی نبود. بعد نکته جالبش اینه که فقط یهودی‌ها این تو نبودن، یعنی آلمانی‌ها هم این داخل بودن. شما خودتون دیدید اسمای آلمانی رو، آلمانیایی که یهودی نبودن، چون که هیتلر میگفتش که ما نژاد برتریم. یه جورایی میگفتن اوبامنش یعنی نژاد برتر، بالاتر از آدما. میگم ما بالاتر از نژادهای دیگه ایم، بالاتر از آدماییم و باید نسلمون رو پاکسازی کنیم. یعنی چی؟ یعنی کسایی که دارای معلولیت جسمی یا روحی یا چه میدونم همجنسگرا بودن یا برخلاف نیروی اس یعنی نیروی نازی‌ها بودن، اونا رو میبردن اینجا توی زندان نگرشون می‌داشتن و بعدم اینا رو می‌کشتن. یعنی فرض کنید مثلا شما خدای نکرده یه فرزند معلول دارید، بعد مثلا پلیس یهو دم در خونه رو میزنه، فرزندتون رو میبره تو این زندان. خانواده آلمانی هم نمیدونستن که اینجا زندانه و اینا میمیرن، که هیچ چی نمیگفتن، هیچ اطلاعاتی اجازه نداشت از اینجا بره بیرون. و یک نفر که این کارو کرده بود تو ملأ اومدن اعدامش کردن وسط زندان. خلاصه که بدون خبر خانواده اون شخص میبردن اینجا و نهایتا 2 روز تا 1 ماه زندگی میکرده. اگه خیلی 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 شانس میورده بین 6 ماه تا 1 سال زندگی میکرده، ولی اونم چه زندگی که از وقتی که میاد اینجا بعد کار میکرده تا وقتی که بمیره. و بیشتر مرگان به خاطر گرسنگی بوده و به خاطر ضعف شدید بدن، چون که کارهایی که میکردن کارهای انسانی نبوده. یعنی در روز اینا بعد مثل 3 نفر کار میکردن. نیروهای نازی هم میگفتن اینا باید اینقدر ازشون کار بکشیم که تا چند هفته دیگه بمیرن. ما همین الان از این اتوبوس پیاده شدیم و رسیدیم به اردوگاه دوم. اینجا اسمش آشویتس 2 یا آشویتس بیرکناو. اینجا دقیقاً محلیه که زندانیایی که اونور بودن اونا رو فرستاده بودن اینجا و اون زندانی‌ها این پناهگاه اینجا رو ساختن. اینجا 20 برابر همون جایی که تا اینجا ویدیو دیدیم بزرگتره و بیشترین کشتار نازی‌ها دقیقاً داخل این اردوگاه انجام دادن که بیش از 1 میلیون نفر اینجا مرده. خب بچه‌ها رسیدیم به قسمت دوم اینجا. اون ریلایی که پشت سر من دیدید اینو از اینجا معلومه. این ریلا مستقیم زندانی‌ها رو میورده داخل این زندان و دیگه اینجا تصمیم میگرفتن که این زندانی‌ها رو نگه دارن یا بکشنشون. یعنی یه تصمیم خیلی سریع و جدی میگرفتن و اونایی هم که دیگه مثلا نمیخواستن نگه دارن و بکشن و همون اول کار جدا میکردن. مثلا میگفتن که شما الان بیاید لباساتون رو در بیارید، برید تو اون انبار، میخوایم بهتون غذا بدیم یا میخوایم بشوریمتون حمومتون بدیم. و بعد اینا که جدا میشدن تو اون انبار گاز بوده، شیر گازو باز میکردن و میکشتنشون. یعنی دروغشون
خودشون میدادن و خیلی هم نمیدونستن. نکته‌ای که جالبه اینه که اون پناهگاه قبلی که ما اول ویدیو دیدیم، زندانیایی که اونجا بودن رو میفرستن اینجا، اون زندانیا اینجا رو میسازن و طی چند سال 1 میلیون نفر هم اینجا میکشن. و نکته جالب اینه که همون زندانیایی هم که اینجا رو ساختن همونا هم کشتن. بچا اینا مثلا یه دونه برج نگهبانیه و اینجا برج نگهبانی زیاد بوده. بعد بالای همین برج چند تا سرباز بودن با گانشون که دیگه حواسشون به سیم خاردارا بوده. یعنی هیچ کس شانس فرار از این زندان‌ها رو نداشته. یعنی هر کس میومد اینجا میدونسته که اوکی دیگه مرحله آخره، بعد از این میمیرم. حتی مثلا یه نفر بوده که از این زندان فرار کرده، بعد رفته یه محله پایین‌تر، یه خانواده لهستانی که حالا ضد ارتش نازی بوده بهش اومده غذا داده و اون زندانی از اون غذا خورده. بعد اون زندانی خیلی غذا خورده و مرده. یعنی حتی کسایی که فرار می‌کردن هم می‌مردن. پشت سر من دقیقاً اینجام کلی انبار بوده. قبلا انبارایی بوده که مثلا زندانا داخلش میموندن، آشپزخونه بوده که طی این سالا همشون خراب شده. بازم جاشون هست و کلا داره قدرت اینجا رو نشون میده. خیلی اینجا قدرت داره، خیلی اینجا بزرگه، خیلی اینجا وسیعه و بی دلیل هم نیست که اینجا یکی از بزرگترین اردوگاه کمپ کار اجباری نازی‌ها بوده. حتی اینجا مرکز اردوگاه کار اجباری هم بوده به خاطر همین ریل قطاره خوبی که اینجا داره. چقدرم سیم خاردار اینجاست. بچه اینم یعنی برخی بود که وصل می‌شده به سیم خاردارا تا زندانی حتی نزدیک این سیم خاردارا نتونن بشن. بچه‌ها اینو در نظر بگیرید که الان اینجایی که ما هستیم هنوزم آخرین پناهگاه نیست، هنوزم راه داره به سمت جلو. چقدر به در ورودی دوریم. این ساختمونایی که می‌بینید اینجا خراب شده، یکی این ور یکی اون ور، به احتمال خیلی زیاد انباره گاز بودن. نیروهای نازی که شکست می‌خورن، جنگ که تمام میشه، اینا میان تمام اسناد و مدارک‌ها رو آتیش میزنن، جاهای خیلی مهمو با بمب میترکونن که هیچ مدرکی به دست دشمن نیفته. ولی خب خوشبختانه دنیای بیرون همچنان متوجه شد که اینا چیکار کردن اینجا. خب آقا این ساختمونی که دقیقاً اینجا می‌بینید و خراب شده، اینجا دقیقاً همون اتاق گاز بوده که من بهش میگم زیرزمین یا انبار گاز. اونجا آدم‌ها رو خفه می‌کردن، جنازه‌ها رو می‌بردن اینجا کورهای آدمسوزی بوده، آدم‌ها رو می‌سوزوندن و بعد خاکسترا رو اون جلوتر، حالا بهتون نشون میدم، خاکسترا رو اونجا می‌ریختن توی گودال و هر روز کامیون میومده و اون خاکسترا رو می‌برده. یه چیزی که من اینجا دیدم و خیلی منو ناراحت کرد این بودش که اینا که میومدن آدم‌ها رو آتیش می‌زدن، همیشه همه استخونه آدم که پودر نمی‌شد، یعنی درست آتیش نمی‌گرفت، درست نمی‌سوخت و اینا هم زمان زیاد نداشتن. بابت هر انسان تقریباً 20 دقیقه شاید هم کمتر وقت داشتن و در روز 1000 نفر رو اینجا می‌کشتن و آتیش می‌زدن. یعنی قشنگ می‌کشتن، آتیش می‌زدن و هر گروه رو اینا بعد مثلا توی 20 دقیقه تمام می‌کردن و خیلی کارشون زمان بر بوده. یعنی البته کارشون که جنایتشون و استخونایی که کامل نمی‌سوختن و بچا اون پله رو می‌بینید یا نه، ولی می‌بردن دقیقاً کف اون پله‌ای که جلو هست با چکش لیش می‌کردن و دوباره قاطی خاکسترا می‌کردن. اونایی که خیلی ریز بودن، اون تیکه هم که دیگه خیلی درشت بودن و نمی‌تونستن بشکنن و دوباره می‌انداختن تو کوره آدمسوزی که بسوزه و یه جورایی خاکستر بشه. اینجا دقیقاً محلی بوده که میومدن خاکسترها رو انباشته میکردن که کامیون بعد بیاد ببره اینجا و یه قسمتی هم هست که اون بره و کف این قسمت هم میومدن استخونا رو با چکش له میکردن. داریم کنار انباری رد میشیم. من هر چقدر بگم کمه که سرجم در کل دوران قدرت نازی بیش از 1 میلیون نفر اینجا مردن. اینا اگه انبار گازو کشف نمی‌کردن، می‌خواستن هر انسانو توی 1 دقیقه بکشن، 13 سال زمان نیاز داشتن. یعنی 13 سال اینا بعد زمان نیاز داشتن که هر انسانو توی 1 دقیقه بکشن. از بس که اینجا جنازه بود و خاکستر بود که دیگه حتی نرسیدن اواخر بیان دیگه جنازه‌ها رو دونه بدونه بنازن تو کوره آتش سوزی. بعدش می‌بردن جنازه‌ها رو جمع می‌کردن پشت کامیون، می‌بردن تو اون جنگلی که اون پشت هست، زمینو می‌کندن، مثلا یه لایه جنازه می‌چیدن، یه لایه چوب روش، دوباره جنازه، دوباره چوب روش و اینجوری این جنازه ها رو دست جمعی آتیش می‌زدن و هویت خیلی از این کسایی هم که اینجوری مردن و جونشون از دست دادن و آتیش گرفتن هم اصلا مشخص نیست. نکته‌ای هم که جالبه اینه که بچه‌ها زمستون 80 سال پیش اصلا مثل زمستون الان نبوده. الان اگه زمستون بشه دمای این شهری که توش هستیم توی سردترین حالتش میرسه به -5 -6 درجه، ولی توی دوران هیتلر دمای هوا توی زمستون به -35 درجه هم میرسیده. زندانیایی که میومدن اینجا ریجستر میشدن و اجازه کار داشتن، فقط یه کت گیرشون میومده که این کت اصلا مخصوص زمستون نبوده. یعنی توی زمستون شما اینو در نظر بگیرید که یارو غذا کم میخوره، چربی بدنش خیلی کمه، مثلا روزا توی سرما با یه کت و لباس معمولیش بعد کار میکرده، راستی چکمه بهشون نمیدادن. روزا باید سخت کار میکرده، غذا بهش خیلی کم میدادن، مثلا چه میدونم در ظهر به عنوان غذا یا سیب زمینی یا سوپ بهشون میدادن، شبام نهایتش یه سوپ درست میکردن که این سوپ فقط توش سبزیجات بوده و اینا بهش میگفت سوپ حیاتی.
و این سوپرا می‌خوردن و میگفتن اگه این سوپر رو نخوری دیگه واقعا از گشنگی میمیری. به همراه مثلا 2 تا تیکه نون کوچیک، بچا 2 تا تیکه نون، منظورم 2 تا نون سنگک نیست، 2 تا تیکه نون کوچیک که این نونام حالا یا کپک زده بودن یا اینکه کیفیتشون خیلی بد بوده، چون که برای زندانیا بوده و ارتش نازی اصلا این زندانیا رو آدم حساب نمی‌کرده. بچا اومدیم به آخرین قسمت اینجا، یعنی جایی که زنا زندگی می‌کردن و این چوبایی که اینجا می‌بینید همه تخت بودن. بعد اینجا محل خواب زنا بود، یعنی زنا اینجا برای خودشون چه می‌دونم 2 نفر پایین، 2 نفر اینجا، 2 نفر این بالا می‌خوابید. 2 نفرم فکر کنم بیشتر، به نظرم تو هر قسمت از اینجا فکر کنم 3-4 نفری می‌خوابیدن. اینم از شومینه‌شون. این شومینه‌شون بوده، چون که زمستون خیلی هوا سرد بوده. کلاً روی دیوارم اومدن حکاکی کردن. حالا من شعورم میرسه دست به این دیوار نمی‌زنم که یه وقت حکاکیایی که اونا کردن خراب نشه. کلاً اسمشون رو اینجا نوشتن. بوریست. خدا میدونه که از این جمعیتی که اینجا بودن چند نفرشون الان زندان. بعد خیلی جالبه، من بهتون گفتم سقف‌ها رو نگاه کنید بچه‌ها، این خونه اصلا اون موقع عایق نبودن. حتی کف اینجام کاملا اوریجینال مال اون دوران، با این سالی که گذشته این آجرها جابجا شدن. قسمت دستشوییشون بوده، جایی که میومدن حمام میکردن و دستاشون رو میشستن، ولی آب خیلی کم بوده. معمولا کسایی که اینجا زنده بودن اصلا نمیتونستن حمام کنن. حتی پله‌ام داشتم، یه پله چوبی مثلا برای کسایی که این بالا بعد میرفتن میخوابیدن. باز اینو در نظر بگیرید که اینجا محل نگهداری خانم‌هاست. شاید الان بگید که مثلا خب اوکی اینا میتونستن فکر فرارم باشن، رو برن فرار کنن، نهایت جونشون از دست میدن. کسانی که فرار میکردن ارتش نازی میومده دست دم در خونه‌شون، به جای خودشون خانواده‌شون رو کلاً زن، بچه، خواهر، برادر همه رو میوردن تو این اردوگاه اجباری کار و از اونها کار میکشیدن یا اونا رو میکشتن. بچه‌ها اینجام توی ورودی سمت راست و چپ من 2 تا اتاق بوده که به احتمال زیاد حالا یا اتاق لباس بوده، مثلا جایی که حالا یه نگهبان اینجا بوده لباسا رو میگرفت، یا اینکه کلا اتاق نگهبانی بوده که اینا نتونه از اینجا بیان بیرون. بچه‌ها یه نکته هم بهتون بگم که فکر نکنید که محیط این زندان چقدر با صفاست، همه جا سبزه. نه بچه‌ها، اینجا الان 80 ساله که متروکه است و تمام این علفایی که می‌بینید اینجا رشد کرده واسه اینه که توریست‌ها اجازه ندارن بیان روی این چمنا و توی این منطقه، واسه همینه که پای هرز و یه ذره چمن در اومده، وگرنه قبلا اینجا کلا سنگ بوده و خاک بوده و هیچ چمن و سرسبزی وجود نداشت. یعنی اونجوری که شما فکر می‌کنید اینجا با صفا نبوده. حالا که ما اینجا توی کمپ اجباری نازی هستیم بچه‌ها، می‌خوام راجع به یه شخصیت باهاتون صحبت کنم به اسم ایرنا گرزا، یه دختر آلمانی که بهش لقب داده بودن که کفتار آشویتس. آشویتس جاییه که الان ما هستیم. آشویتس 2 قسمت داره. قسمت اولش که اول ویدیو دیدیم آشویتس 1 بود و این قسمتی که اینجا هستیم آشویتس بیرکناو یا آشویتس 2 و هر دو تاشون کمپ کار هستن. ولی خب زندانیا معمولا دیگه همشون میومدن تو این قسمت، یعنی اینجا خیلی از اون قسمت بزرگتره و خانم ایرنا گرزا توی این کمپ کار میکرد و لقب کفتار آشویتس رو بهش داده بودن. حالا چرا کفتار آشویتس؟ چون که کفتار، مخصوصا کفتار ماده، به این مشهوره که همیشه شکار خودش رو به وحشی ترین روش میکشه و این خانم دقیقاً همین کارو میکرده، زندانیا رو به وحشی ترین و بدترین روش‌ها میکشته. و این خانم ایرنا از شانس بد ما بچه‌ها دقیقاً همون افسری بوده که مسئول بوده که زندانیایی که از قطار پیاده میشن و تصمیم بگیره که کدوم زنده بمونن و کدوم رو بفرسته به اتاق گاز. این خانم اینقدر بیرحم بوده مثلا زندانیایی که یه ذره از خودش خوش‌تیپ‌تر بودن یا چه میدونم یه ذره بهشون حسادت میکرد یا زندانیایی که چپ چپ بهش نگاه میکردن و مستقیم بدون اینکه حتی کلمه‌ای بگه با تفنگ میکشته یا اینکه به بدترین روش همونجا شکنجهش میکرده و اینا رو میکشته. و میگن که این خانم سگاشو گشنه نگه می‌داشته و شبا که میومده بیرون مثلا چند تا زندانی رو که میدیده سگاشو مینداخته به جون اونا. خوشبختانه بعد از اینکه جنگ تموم میشه این خانمو میگیرن میبرنش دادگاه و متوجه میشن که مشکل سادیسم داشته، یعنی از آزار و اذیت کردن مردم لذت میبرده و اعدامش میکنن. خدایش خیلی خوشحال شدم از این خبر. البته بی‌رحم‌ترین افسر نازی خانم ایرنا گریزر نبوده، بلکه یه آقایی بوده به اسم آدولف آیشمن، یه آقایی که خودش به شخصه یعنی به صورت مستقیم حتی یک نفر هم نکشته ولی 3.5 میلیون نفر رو به صورت غیر مستقیم کشت. آدولف آیشمن همون کسی بوده که تمام برنامه‌های این کمپ‌های اجباری به فکرش زده بوده، یعنی یه سیاستمدار بوده. حتی ایده اتاق گاز هم از آدولف آیشمن بوده که میاد همه این افکارا رو اجرایی می‌کرده و یه جورایی مثلا دست راست هیتلر شناخته می‌شده. بچه‌ها من واقعا طرفدار قوم یهود یا قومای دیگه نیستم. به نظر من همه آدما به صورت یکسانن. اصلا اینجوری نیست که من طرفدار یهود باشم یا میگم نه یهودو کشته این کارو اشتباهی کرده. به این معتقدم که همه انسان‌ها برابرن، حالا چه یهود، چه مسیحی، چه مسلمون، هر دینی که داشته باشه، حتی یه آدم بیدین، یک انسان مجازاتش مرگ نیست. هر کاری هم که کرده باشه مجازاتش اصلا مرگ نیست و اونم به همچین روشی. و این کارهایی که کردن واقعا کارهایی بوده که غیر انسانی بوده. اگه شما نظر دیگه‌ای دارید برام توی کامنت‌ها بنویسید، ولی این نظریه که من دارم و به نظر من همه انسان‌ها برابرن و هیچ انسانی لیاقت مرگ نداره.